مثلا در حد 20% سرمایه‌ای که برای طلا اختصاص دارید، یک پنجمش رو نقره بخرید. کار بدی نکردید. دید سرمایه گذاریتون بلند مدت، لهجه‌تو برم، بلند مدت تر باشه و شمشش رو بخری، نه زیورالاتش رو بخری یا ظرف زور کاسه بشقاب بگیر دستت. یه ذره با کلاس باش. کی دیدی سرمایه گذاری به کاسه بشقاب بکنه؟ تو را بر در نشانت او به طراری که می آید، تو منشین منتظر بر در که آن خانه دو در دارد. ای پیر شده. میگه تو نشستی باشه این دره که بیاد، اون این 2 تا در داره، از اون در رفته بابا جان. دیدت تا پایان سال باشه، ولی ممکنه کوتاه مدت اتفاق بیفته. هر چقدر کوتاه مدت تر این اتفاق بیفته، یعنی شدت حباب گرفتنش بیشتر بوده و ریاکشن بازار شدیدتر بوده و بالعکسش هم صادق شدیدتر میتونه وارد فاز اصلاح بشه. بدیهیه توی روند بلند مدت خرید طلا و نقره سعودیه. توی کوتاه مدت بازی طلا رو گرفتن، وزن کم کردن، تو بازی سهام 150% گرفتن مهارت یک معامله‌گر برای سال 1404. به نام خداوند بخشنده مهربان، سلام عرض می‌کنم خدمت شما عزیزان دلم. امیدوارم حالتون خوب باشه و از زندگی زیباتون هم لذت ببرید. این ویدئوی آموزشی دیدگاه خیلی قشنگی رو جهت تصمیمات اقتصادی شما نازنینان در باب اتفاق ناراحت کننده مکانیزم ماشه ایجاد میکنه. خیلی میتونه در تصمیمات اقتصادی شما مثمر ثمر باشه و میتونه بسیار بسیار براتون مفید باشه. امروز 11 شهریور ماه 1404 هستش، ساعت 3:24 است. ما اومدیم مکانیزم ماشه رو در 3 تا سناریو و چند تا متغیر اقتصادی مهم رو توی این 3 تا سناریو دیدیم که قیمتاش و ارزشاش چی میشه، مثل دلار، مثل سکه، مثل طلا، نقره، شاخص بورس و مسائل مختلف. قبل از اینکه وارد این بحث قشنگ بشیم و این سناریوها رو با هم دیگه بررسی بکنیم، یه نکته‌ای که دوست دارم خدمت شما عرض بکنم این هستش که از نظر بنده 6 ماهه دوم بسیار بسیار خوبی خواهیم داشت و مکانیزم ماشه صرفا منجر به این میشه که قیمت یه سری از متغیرات که می‌خوایم با هم دیگه بررسی بکنیم اوور ولیو میگیره و برمیگرده. یعنی در واقع بازار اقتصادی شروع میکنه به پیشخور کردن اثرات ناشی از مکانیزم ماشه. به نظر شخص بنده مکانیزم ماشه به صورت عملیاتی آثار مخربی رو نمیذاره، ولی بازار و فعالین اقتصادی شروع به پیشخور کردنش میکنن. کما اینکه از زمانی که اتفاق افتاده تا الان دلار الان 103,500 تومان حباب گرفت. پس مکانیزم ماشه صرفاً از دیدگاه بنده که نظر بنده فاقد اعتباره، به درخواستش کم نبوده، خودم دارم اظهار نظر میکنم همینطوری، فقط نوسان ایجاد میکنه. عملیاتی شدنش از نظر بنده صورت نمیگیره و تا 6 ماه دوم که این مهلت داره که میتونه برمیگرده. حواستون نسبت این موضوع باشه. حالا با این پیش زمینه ما بریم بررسی بکنیم ببینیم چه خبره. توی سناریوی خوشبینانه ما میگیم آقا جان دلار رو میتونیم آخر سال 120 تومن ببینیم، طلای 18 ایار رو 11,150,000 تومن ببینیم، سکه تمام رو بتونیم 110 میلیون تومن ببینیم، 1 کیلو شمش نادر ترکیه رو 178 میلیون تومن ببینیم. شاخص کل بازار سرمایه رو 61% رشد رو عدد 4 میلیون واحد ببینیم. ارزش دلاری بازار سرمایه که در حال حاضر 85 میلیارد دلار هستش رو به 125 میلیارد دلار ببینیم و فروش نفت ما که روزی 1,700,000 بشکه هستش به 1.5 بشکه برسه که حالا شما با نفت چی کار داری اصلا. امروز هم قیمت ها اینه. دلار بچه ها نوشتن 105 تومن. امروز یه خبر خوب اومده که 1500 تومن یه مقدار اصلاح داده. طلا همین 8700، سکه همین 96 97 تومنه. شمش هم بچه ها گرون زدن. اینا نکنی نقره فروشی با کردن. شمش الان قیمتش 130 میلیون تومنه، شما میتونی بخری. شاخص هم 2,477,000 تا، کاملا درسته. فروش نفت هم که میدونی حدودیه دیگه. ما همه اطلاعات و آمارمون در اقتصاد حدودی هستش، همه حدس و گمانه. خب توی سناریوی محتمل که بنده احتمال اینو زیاد میدم، شما احتمالاً یه ارز 135 تومانی یه طلا 18 ایار 2500 میبینید. فقط حواست باشه تو این سناریو اونس جهانی طلا بالای 3400 دلار فرض شده که الان 3480
$3480 هستش. $3480. بالای $3400 بالای $3500 تو این سناریوی محتمل ما دیدیم. توی سناریوی قبلی رو قیمت اونس فعلی دیدیم. اینو در جریان باشید. سکه رو 125 تومن دیدیم و شمش هم رو 200 تومن دیدیم. 185 190 میتونه واقع بینانه تر باشه. توی این دوتا مورد که بررسی بکنید با قیمت‌های امروز میبینید که بازدهی طلا از دلار از نظر ما بالاتره. علتش این هستش که ما دیدگاهمون اینه که در مجموع آموزش روز که آقا طلا از دلار بهتره، چون اونس جهانی طلا گاردش سعودیه. برای اینکه دقت بفرمایید بازدهی نقره رو از دلار هم بالاتر میبینیم. پس ما اعتقاد داریم که نقره هم در بازار جهانی اونس جهانیش که الان شد $40 باز هم سنتیمنت مثبتی داره. توی نقره با توجه به اینکه 10% کارمزد رو در نظر گرفتیم، بازدهیش به ظاهر از طلا کمتر نشون داده میشه، ولی به باطن میتونه گزینه بهتری نسبت به طلا باشه. مثلا در حد 20% سرمایه‌ای که برای طلا اختصاص دارید، یک پنجمش رو نقره بخرید. کار بدی نکردید. دید سرمایه گذاریتون بلند مدت لهجه‌تو برم بلند مدت تر باشه و شمشش رو بخری، نه زیورالاتش رو بخری یا ظرف زور کاسه بشقاب بگیر دستت. یه ذره با کلاس باش. کی دیدی سرمایه گذاری به کاسه بشقاب بکنه؟ اینه که شما شمش نقره میتونه گزینه خیلی خوبی باشه. ساچمه‌ش هم خوبه، ایرانی هم قشنگه، خیلی زیباست، ترکیه‌ای هم برندیه که خیلی باب شده. توی سناریوی خیلی بدبینانه ما ارز رو برای 450 تومن دیدیم، طلا 18 14 میلیون تومن دیدیم، سکه 138 تومن دیدیم، شمش هم 220 تومن که این دیگه خیلی احتمالش کمه. حالا این احتمالات و این متغیرات و این در واقع سناریوها با توجه به اطلاعات تابع این ثانیه است، با توجه به گذر زمان بدیهی است با دریافت اطلاعات جدید ما میتونیم اینا تغییر بکنیم. توی شاخص بورس توی این سناریو ما دیدیم 3,450,000 تا باشه که اینجا 40% رشد رو براش دیدیم. بدترین حالت هم شاخص رو سقف قبلیش 3,200 دیدیم، ولی شاخص بورس امروز 2,400,000 واحده و به جرئت به شما میگیم که توی مخصوصا سناریو خوشبینانه و حتی محتمل کسی که بورس باز باشه بازدهیش امروز ها از همه چی بالاتره. یعنی شما الان شراز 20,000 میلیاردی داری تو بورس میبینی، خب اینا رو بنویسید. شراز 20,000 میلیارد دلار 103,500 تومنه، طلا 18,700 سکه 97 تومنه. شما آخر امسال بازدهی که شراز بهت میده هیچ کدوم از اینا بهت نمیده. حالا بنده به عنوان کسی که علاقه بازار بورس دارم و این کار رو حرفه‌ای انجام میدم، پس میتونم بازدهی ورای شاخص بگیرم و میتوانم سهمی پیدا کنم که از طلا طلاتره. از همین نقطه امروز کسی بخواد سهام خوب بخره از همه چی بهتره. برای کسی که آموزش دیده متخصصه. کسی که آموزش ندیده متخصصه هنوزم بازی طلا براش میتونه جذاب باشه. رو بازی طلا بمونه، بعد که بازی طلا رو گرفت بیاد تو بازی سهام. کیف میکنه. چون این قیمت ارزی که بنده خیلی احتمال وقوعش رو زیاد میبینم دیده تا پایان سال باشه، ولی ممکنه کوتاه مدت اتفاق بیفته. هر چقدر کوتاه مدت تر این اتفاق بیفته یعنی شدت حباب گرفتنش بیشتر بوده و ریاکشن بازار شدیدتر بوده و بالعکسش هم صادق شدیدتر میتونه وارد فاز اصلاح بشه. بدیهیه توی روند بلند مدت خرید طلا و نقره سعودیه. توی کوتاه مدت بازی طلا رو گرفتن وزن کم کردن، تو بازی سهام 150% گرفتن مهارت یک معامله‌گر برای سال 1404. داخل پرانتز در نظر بگیرید که اگر ملک مصرفیتون رو نخریدید بخرید، که اگر دیدگاه بنده درست باشه که مکانیزم ماشه فقط بخواد قیمت‌ها رو تکون بده، نوسان بده، برگرده سر جاش و رسما عملیاتی نشه، خب یعنی چی؟ یعنی خبر خوب اومده دیگه. در صورت خبر خوبیه که بازارهایی که رشد میکنه مسکنه و به رونقش میفته. پس ملک فروختن در شرایط فعلی بزرگترین اشتباه مگر تبدیل به احسن کردنش. حواستون نسبت به این موضوع باشه. بازار خودرو رو کلا اصلا حذف کردیم اینجا، نه اینکه نتونیم تشخیص بدیم، نه اونجا هم پروفسوریم الحمدلله. ای خدا چرت و پرت نگم نمیشه. آخه بعضیا با یه اعتماد به نفسی راجع به سهام صحبت میکنن که آدم واقعا تشکش میپره.
شما زمانی که میخوای بری یه خونه بخری، مثلا میگن آقا جان اینجا خونه متری 40 میلیون تومان هستش، این خونه 100 متریه، پس قیمتش میشه چقدر؟ 4 میلیارد تومان. یه سریا هستن که کارشناس هستن در زمینه بازار بورس، اظهار نظر میکنن، مثلا میگن ایران خودرو 300 تومنه، لوبیا هم بهت نمیدن. مثلا مثل این میمونه که من مثلا به شما میگم آقا قیمت خونه متری 40 تومنه، مثلا لباسشویی هم بهت نمیدن. بابا این اصلا چه حرفیه؟ 300 تومن زد در تعداد سهمش بکن، ببین ایران خودرو 90,000 میلیارد تومنه. آخه لوبیا که چی؟ مزرعه لوبیا رو میخری باش. ببین یعنی یه عده سطح فهمشون نسبت بازار بورس در این حده. دقیقاً همینطوریه. مثلا میگه آقا خونه 40 میلیون تومنه، بعد مثلا جاروبقی که راه میره 60 میلیون تومنه. خب این مثلا این شکلیه. این نیستش که بابا جان خونه 4 میلیارده، جاروبقی 60 میلیونه. خب این بدیهه تو میتونی با پول خونه چند تا جاروبقی بخری. ذوباهن اصفهان، اخابر، خساپا، خودرو، بانک صادرات، بانک تجارت، همشون 35 تومنه، 30 تومنه. ولی اینا که با هم دیگه فرق دارن که یکی 20,000 میلیارده، یکی 90,000 میلیارده، یکی 40,000 میلیارده، یکی 60,000 میلیارده، یکی 55,000 میلیارده، یکی 43,000 میلیارده. اصلا اینا چه ربطی به هم دیگه دارن؟ خب تو این حد فهم از نسبت به یک بازار میشه کارشناسی که اظهار نظر راجع به بورس میکنه. خب پس من خیلی وضعم خوبه راجع به خودرو دیگه. فارغ از شوخی، خودرو رو کلا اصلا از مقوله سرمایه‌گذاریش بریزش کنار. هر چی پول پای خودرو دادی دیگه پای مصرف باشه، حواست باشه دلار رفته بالای 100 تومن تکون نخورده، تکون هم نمیخوره، ارزش هم بیشتر میشه. بنابراین از نظر بنده در حال حاضر کسی میخواد سرمایه گذاری بکنه، طلا رو سقف تاریخیش بازم جذابه، سکه زیر 90 میلیون تومان زیر 10% حبابش خوبه، سکه بهار آزادی رو 3% حبابش خوبه، شمش نقره 130 میلیون تومان به پایینش 1 کیلوش چه ایرانی چه نادری ترکیش خوبه، شاخص کل بورس رو 2,470,000 تاست، سهمی که بازدهی انتظاری شما بالای 70% باشه، پی بی فورواردش پس باید 4 باشه، سود نقدی محور باشه، رشد فروش به میزان تورم یا بالاتر، صنعت خوب، شرکت ترجیحاً کوچیک، گزینه بسیار بسیار خوبیه، ملک مصرفی بسیار بسیار خوبه، ماشین مازاد تبدیل به نموش آهن شلنگی تبدیل به طلا نقره بسیار کار خوبیه، خرید زمین، خرید ملک آپارتمان مصرفی بسیار بسیار کار خوبیه که زمین رو بخوای مصرف کنی غیر کشاورزی اذیت میشی، اونم فکر خیلی خوبیه. حالا ما ارزش دلاری بازار بورس رو توی سناریوی خوش محتمل دیدیم 95 میلیارد دلار. ایوای من رفتم توی سال بعدی. این هم خیلی محافظه‌کارانه است. به نظر بنده اگر 6 ماه دوم اتفاقات خوب بیفته، یک دلار نیمه که الان 69 خورده‌ای رو 8.85 وامیسته، دو ارزش دلاری بالای 150 میلیارد دلاره. حواستون نسبت به این موضوع باشه. پس تو بورس دو تا مرحله شما رشد رو می‌بینید. مرحله اول همه سهم‌های رشد خوب میکنن، مرحله دوم سهم‌های خوب رشد بیشتری میکنن. یه توصیه برادرانم هم این هستش که همیشه دنبال چیزی باشید که از طلا طلاتره، یعنی بازدهیش از طلا بیشتره که رسما شما سود اقتصادی بکنید. ما میایم تو اسلاید بعدی راجبه یه موضوع ریز بشیم. میگیم آقا ما تحلیل حساسیت طلا 18 رو برای شما آوردیم. شما تو سناریوهای مختلف دلار و سناریوهای مختلف اونس داری قیمت طلا 18 رو داری ملاحظه میکنیم. ما رو دلار 120 تومن که میشد خوشبینی 10 میلیون میبینیم، 135 11 تومن، 150 تومن هم 12 تومن، به فرضی که اونس باشه 3500 دلار و هیچ حبابی هم نداشته باشه که من فکر میکنم ما به این عدد میرسیم امسال. انشالله نرسیم ولی احساسم میگه که شما طلای بالای 18 یا بالای 10 میلیون 11 میلیون میبینیم. سکه تمام هم رو 113 میلیون بالای 110 میلیون رو میبینیم و اینکه به نظر بنده این قیمت هم ببینیم موقتیه. حالا اینم بهت بگم، من برگردم تو اسلاید قبلی، اگر بخواد دلار اصلاح بده تا کجا میتونه اصلاح بده؟ آفرین، یه سوال خوبه. بستگی به این داره کی وارد اصلاح میشه. الان ارزش دلار تقریبا 93,000 تومان، قیمتش 103,000 تومان، حباب گرفته 10,000 تومان. اگر آخر شهریور اوایل مهر یهو خبر مثبت بیاد که از رو دلار 135 تومان بخواد اصلاح بده،
شما روی دلار 95 7000 تومان ارزششه، هر چی بره پایین‌تر احتمال اینکه برگرده و موقتی باشه زیاده، ولی قطعا بازار ارز و طلا وارد رکود میشه، قطعا میتونه زیر ارزش بره، قطعا اون موقع دلار نیما تعیین کننده است. اگه دلار نیما تا یک ماه یک ماه و نیم دیگه زیر یک ماه دیگه 80-85 تومن باشه، پس مقدار اصلاح دلار آزاد تا دلار نیما محتمله. اگر دلار نیما رو 70 تومن امروزش وایسه احتمال اصلاح دلار بیشتره، ولی دلار زیر 80 تومن برای امسال با خبر مثبت سوپر مفته برای سرمایه گذاری مجدد روی طلا، نقره و مواردی از این دست. دلار اصلاح شده زیر 90 تومن خوبه، زیر 80 تومن سوپر مفت، چون ارزش دلار ابتدای 480 تومن. حالا مشتری هستی، معامله رو به هم نمیزنیم، رو 85 تومن میتونه بد نباشه، رو 87 تومن میریم جلو، با هم همراهیم، تحلیل رو بروز میکنیم. سکه تمام هم بین 100 تا 110 میلیون ببینیدش، اگه خبر مثبت هم بیاد زیر 85 تومن میبینیدش. پس کسایی که دارن تو حراجی سکه شرکت میکنن حواسشون به این موضوع باشه تو تاریخ تحویلش و قیمت پیشنهادی. نقره شمش 1 کیلویی بدون حبابش ما اونس رو دیدیم $42 بشه، یعنی یه 5% دیگه بازم رشد بکنیم. 180 میلیون 200 میلیون امسال میتونه ببینه. بازم تاکید میکنم دیدتون تا آخر سال باشه، قیمت ها ممکنه زودتر اتفاق بیفته، چون مکانیزم ماشه میتونه پیش‌خور کردن رو توی بازار مالی اتفاق بندازه و این پیش‌خور کردن از نظر بنده دلار بالای 120,000 تومان دیگه حباب رسمی داره. دلار بالای 120,000 تومان برای سال 1400 برای سال 1404 حباب داره و میتونه وارد فاز اصلاح بشه. دلار بالای 120,000 تومان انگشت میاد نزدیک نقطه فروش، همینجوری وام میسین نگاه میکنی. دلار بالای 120,000 تومان به احتمال 70% خبر مثبتش به زودی میاد، وارد فاز اصلاح میشه. دلار بالای 130,000 تومان به احتمال 90% خبر مثبت میاد، وارد اصلاح میشه. دلار 135,000 تومان در سال جاری به احتمال 98% وارد فاز اصلاح میشه و خبر مثبتش میاد. اون 2% رو به احترام روح پرفتوه کسی که آمار و احتمالات رو خلق کرد گذاشتم، روح شاد باشه، خدا رحمت کنه تمام رفتگان، ولی همون 2% رو نمیذاشتم. بالای 135 تومن کلا دیگه 2 تا دست رو دکمه فروش آماده است که فقط فشار بدیم. نوسان طلا و نوسان ارز در سال جاری اتفاق میفته زمانی که انتهای 403 رو نگاه میکنیم، به جایی که صف آجیل فروشی و شیرینی فروشی شبیه ببینیم، صف طلا فروشی دیدیم. توی اردیبهشت ماه بود، خبر مثبت منتشر شد، 35% طلا ریخت. این اتفاق در سال جاری باز هم میتونه بیفته. پس به عنوان یه برادر کوچکی که از 13 سالگیش کار خرید و فروش سکه کرده و تو بازار طلا بوده و قریب به 13 سال دقیقاً، 1990 من سنم خواستی بدونی بیشتر با ماشناشی آمدی جانم به قربانت، ولی حالا چرا بی وفا، حالا که من افتادم از پا چرا، نوش دارویی و بعد از مرگ سهراب آمدی. بله حلقه رو یادم رفته بندازم. بله دیگه عزیز من، یه مهره سوختم قربون شکل مال بشم، حلقه یه گم کردم، خانم جان برام دوره خریدش، ولی این دفعه میخوام بزنم تو گاف صندوق امانات، بگم باز گمش کردم. این که میخواستم حلقه نشون بدم، اصلا نمیدونم کجا پرتش کردم. اینقدر که درگیر حرص مال دنیا هستیم، مثلا حلقه ازدواجمون نمیدونم کجا پرت شده. اینه که در نظر داشته باشید بنده با معلمی و آموزش عشق میکنم عزیز من، کیف میکنم با شما. اینه که از نظر بنده امسال نوسان ارز و طلا داریم، حواست باشه. یک، پول خونه نیاری توی طلا و دلار و بورس و اینا بازی بدی سکته بندازی خودها. پیش شده حرص مال دنیا اینقدر نزن، آرامش از همه چی مهمتره. هیچ موقع برای کسب، بنویس کنکور اومده، برای کسب آسایش بیشتر آرامشم رو فدا نخواهم کرد. 4 سال پیاپی کنکور اومده، خودم طراحش بودم. برای کسب آسایش بیشتر یعنی پول بیشتر، آرامشم رو فدا نخواهم کرد.
هر کسی یه ظرفیتی تو هر چیزی داره. توی مسائل مالی شما باید ظرفیت خودتو بدونی. اگه کمه صادق باش، بزرگش کن. اگه زیاده خوشحال باش، به بزرگی خودت قانع باش. پس نه یا کاری که خارج از ظرفیتت انجام بده. شما الان تو خونت نشستی یه آرامشی داری، میگی خب خونه رو بفروشیم بریم طلا بخریم. ببین شما شرایطی که خونه نداری و نوسان هر روز طلا رو مثلا روزی 300 میلیون داری تجربه میکنی، الان نمیتونی درک بکنی که، چون الان این خدا لطفشو کرده به شما خونت رو بهت داده، شما الان تو آرامش، حالا برای آسایش بیشتر آرامش تو داری خرج میکنی، یهو خودتو میندازی توی چیزی که مهلکه‌ای که واقعا میبینی اپسش بر نمیای و این دیگه کار شما نیست، این دیگه کار دل گناه من نیست، تقصیر دله. ادامهشو بلدی یا باید بخونم برات؟ خب پس این میتونه خیلی کار اشتباهی باشه. خیلی جالبه به شما عرض بکنم که حضرت مولانا در اون سال راجع به این مسئله اشاره فرمودن. گفته چی؟ گفته دلا نزد کسی بنشین که او از دل خبر دارد، به دکان کسی به زیر آن درختی رو که او گلهای تر دارد. در این بازار عطاران مرو هر سو چو بیکاران، به دکان کسی بنشین که در دکان شکر دارد. ترازو گر نداری پس تو را زو ره زند هر کس، یکی قلبی بیاراید تو پنداری که زر دارد. تو را بر در نشاند او به طراری که می آید، تو منشین منتظر بر در که آن خانه 2 در دارد. ای پیر شده میگه تو نشستی باشه این دره که بیاد اون از این 2 تا در داره، از اون در رفته بابا جان. به هر دیگی که می جوشد میاور کاسه و منشین. آقا نگاه نکن الان واسه کریپتو برو کریپتو، الان فارکس برو فارکس، الان بورس برو بورس، الان طلا برو طلا، الان نقره. به هر دیگی که می جوشد میاور کاسه و منشین، که هر دیگی که می جوشد در اون چیز دیگر دارد. ترازو گر نداری پس تو را زو ره زند هر کس. ترازو یعنی شما اگه ترازو نداری نمیتونی ارزیابی کنی، نمیتونی بررسی بکنی، نمیتونی به تشخیص بدی چی خوبه چی بده. کاسه رو بر ندار بیا هی سر هر دیگی که داره میجوشه بشین. نرو بشین دم درمون بگو الان منتظرشم الان میاد. بابا اون خانه داره گذاشته رفته به فلان شده. چی نشستی تو؟ مثلا رفته بیرون، یه بره بورس خوب بوده، مدرس بورس بزنسه گذاشته رفته، تنها نشستی میگی که چی شده؟ حالا کریپتوی بره خوب بوده توش بوده رفته بیرون. شما خودت باید نهنگ باشی وقتی مدرسی، نه اینکه دنبال نهنگا بدویی. که خب وقتی تو مثل من دنبال نهنگا میدویی یعنی خودت هم نهنگ نیستی دیگه. خب استادم نیستی، اعتماد به نفست خوبه. شما تو آموزش بورس ما یکی از مسائلی که یاد میگیری، بنده میگم عزیز من، بنده خودم پول هوشمندم. فیلتر نویسی پول هوشمند یعنی چی؟ بنده هر کاری میکنم تازه پشتبندش باید بفهمن که کی چیکار کرده، بره پول هوشمند رو فیلتر مثل بنده رو پیدا بکنه، من چیکار کردم پشتبند من بیاد انجامش بده. پول هوشمند چی عزیز من اگه به اینجا رسیدم که خدمت شما افتخار دارم خدمت رسانی میکنم، میگم برادر کوچیکتم، چه کسی میتونه بگه من مربیم؟ انتهای یه کار باشه بشیم دوتایی با هم دیگه بد یاد بدم بیافتیم دنبال نهنگا. بیافتیم دنبال پول باهوش و بیهوش ببینیم کجا رفت. خب این که عزیز منم مثل خودتم دیگه. پس شما وقتی مربی هستی باید خودت نهنگ باشی، شما خودت باید پول هوشمند باشی، شما خودت باید نشون بدی تصمیمت، رفتارت کدوم سمت چی ارزنده است، چون شما ترازو داری، چون شما نیومدی روی کاسه که میجوشه بشینی، چون شما نشستی به در خانه ای که بیاد، شما جفت درا رو رفتی اومدی بیرون کل این خونه رو میشناسی، به مرحله ای رسیدی که حالا اومدی راهنمایی داری میکنی، نه اینکه خودت هنوز دنبال دیگرانی، فقط اعتماد به نفست بالاست. میگه نه هر کلکی شکر دارد، نه هر زیری زبر دارد، نه هر چشمی نظر دارد، نه هر بحری گوهر دارد. پس قالتاق بازی زبان حضرت مولانا هم بوده.
اصلا من به شما بگم زندگی همیشه همین شکلیه، شکلش عوض میشه. پشت جهان دیده ای روی جهان را ببین، پشت به خود کن که تا روی نماید جهان. همیشه همینه، هیچ شکلش عوض میشه. به ناله بلبل دستان، ازیرا ناله مستان، میان صخره و خاشا اثر دارد اثر دارد. چراغ است این دل بیدار، به زیر دامنش میدار، از این باد و هوا بگذر، هوایش شور و شر دارد. این دیگه ببین ختم کلامه ها. چراغ است این دل بیدار، به زیر دامنش میدار. دل بیدار، چه دلی بیداره؟ دلی که با خدا باشه، دلی که در مسیر انسانیت باشه، دلی که در مسیر خودشناسی و خداشناسی باشه. چراغ است این دل بیدار، به زیر دامنش میدار، از این باد و هوا بگذر، هوایش شور و شر دارد. ببین یعنی چند تا شیطنت، چند تا شر، چند تا دردسر، چقدر مکافات رو اینجا حضرت مولانا تو این شعر داره به شما یاد میده. یعنی اگه شما قبل از اینکه وارد بسترهای اجتماعی بشید، مثل اینستاگرام و یوتیوب و آپارات و فلان امثال، این شعر رو بشینی بخونی و گوش بدی به حضرت مولانا و درکش بکنیم، واقعا از خیلی از مشکلات برحذریم و واقعا خیلی از این مسائل و مشکلات و تجارب تلخ که هزینه‌های سنگین داره رو واقعا پرداخت نمی‌کنیم. و برای همینه که میگم عزیز من، به عنوان یه برادر کوچک بهت توصیه میکنم استادی رو نزد انسان‌های بزرگ بخوا، از خدا بخوا، شاگرد انسان‌های بزرگ بشی، شاگرد حضرت مولانا بشی، شاگرد حضرت علی علیه السلام بشی. بگو خدایا پروردگارا یه کاری بکن من لیاقت اینو داشته باشم، بتونم شاگردی ائمه رو انجام بدم. هر کسی که نسبت بهش ارادت ویژه و بیشتری داری، رابطه نزدیکتری داری، شاگردیشو از خدا بخوا، از خود خدا بخوا. دلت را خانه ما کن، مصفا کردنش با من، بیا درد دل افشا کن، مداوا کردنش با من. برو پیش خود خدا، ازش بگو خدای من میخوام دانشجوی تو باشم، من میخوام بیام هر روز شاگردی خودتو بکنم، از تو یاد بگیرم، تو بشی استادم، معلمم، عشقم، عمرم، جونم، قلبم میزنه بوم بوم. همه چیز بشه خدا. میخوام با من باشی، هر آنچه که میخوام بهش برسم. آدمای خوب، اتفاقای خوب، آموزش خوب، مسیر خوب، سرمایه گذاری خوب، دارایی خوب، اینا رو برای من روشن بکن. بنده های خوب تو بذار جلوی پای من. همه عالم و آدم رو به خط کن که برای من که قول میدم بندگی بکنم و بنده خوبت باشم، کمک من بکنم، من به هدفی که میخوام برسم. برای خانواده‌ام میخوام این کارو بکنم، منو توانا کن، منو به اون حد برسون که برای خانواده‌ام این کارو بکنم، برای مردم این کارو بکنم، برای دوستام این کارو بکنم، برای کشورم، برای کوچه‌ام، برای محله‌ام، برای هر کسی که میشناسم، برای تمام مردم کره زمین. خدایا تو به من استعداد دادی، ذاتی دادی که در هیچ کسی نیست، چون اصلا انگشت منحصر به فرد من رو هیچ کسی نداره. پس منی نیستم به جز بنده تو. به من آگاه کن، به دلم بنداز، من متوجه بشم که بهر چه آفریده شدم، برای چه کاری بهترین هستم، من اون کار رو انجام بدم. خوشحال بشی از اینکه همچین بنده ای داری، دل منم شاد کن. بیاور نیک و بد را، جمع و منها کردنش با من. اینه که اینجا زیرش، اینجا کانال پیشرفت مالی دارم براتون میخونم. حافظ میگه سالها دل طلب جام جم از ما میکرد، وانچه خود داشت ز بیگانه مهیا میکرد. حالا بنده به زبان عامیانه، خب من یه برادر کوچکتم، من یه معلم ساده‌ام، مثل حضرت حافظ و مولانا نیستم که بتونم اینقدر قشنگ بهت منتقل بکنم. که میگه این سالها دل طلب جام جم از ما میکرد، وانچه خود داشت ز بیگانه تمنا میکرد. گوهری که از صدف کون و مکان بیرون است، طلب از گمشدگان لب دریا میکرد. یه
بیت خیلی قشنگش که واقعا من کیف میکنم. دیدمش خرم و خندان قدح باده به دست، من در آن آینه صد گونه تماشا میکرد. گفتم این جام جهان بین به تو کی داد حکیم؟ گفت آن روز که این گنبده مینا میکرد. از خدا اینو بخواید، بگید خدا جام جهان بین به من بده، خدایا عینک جهان بین به من بده، خدایا دل منو جهان بین بکن. اینه که نه مکانیزم ماشه میترسی، نه استرس میگیری، نه هر روز میشینی اخبار رو چک میکنی، نه میبینی این چی میگه راجع به بورس، اون یکی چی میگه راجع به طلا، این یکی چی میگه راجع به فلان. همه اینا رو از خدا میخوای، دید میگیری، با توکل به خودش به دلت رجوع میکنی، هر چی به دلت افتاد همونو انجامش میدی، همیشه هم در جهت خودش زندگی میکنی و حرکت میکنی. امیدوارم همیشه زیر سایه پروردگار مهربان خوشحال و خندان و شاد باشید. بهترین ها هم نصیب شما، هم نصیب کشور عزیزم ایران باشه. به جرأت اعتقاد دارم 6 ماهه دوم سال اتفاقات بسیار خوبی برای کشورم ایران رخ میده، اخبار بسیار خوبی میاد، اتفاقات خوبی میاد. انسان به امید زنده است و با توکل به پروردگار انشالله میسر میشه. بهترین ها رو آرزو میکنم. عزیز دلم، زیر سایه پروردگار خوشحال و خندان و شاد باشید. نظراتتون رو کامنت بفرمایید عزیزم.